حتما اسم سرسره ناصرالدین شاه به گوشتون خورده. گفتن این سرسره‌ای بوده که شاه قاجار ازش برای برقراری رابطه جنسی با زنای حرمسراش استفاده می‌کرده. اینکه زنای حرمسرا از روی اون سر می‌خوردن تا بیفتن روی شاه. ما توی این ویدیو می‌خوایم دنبال این سرسره بگردیم. اینکه این سرسره کجا بوده و چطور ازش استفاده می‌کردن. پس تا پایان این ویدیو همراه ما باشید. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. این صحنه ای از فیلم ناصرالدین شاه، اکتور سینما. یه فیلم کمدی فانتزی که محسن مخملباف اونو کارگردانی کرده و توی همین بستر طنز تاریخ سینمای ایران رو هم روایت کرده. میبینیم که توی این فیلم به وجود این سرسره اشاره شده. ناصرالدین شاه و 84 همسرش هم عنوان انیمیشنیه که کارگردانش بیت پیترسون نروژیه. این مستند بر پایه عکس‌های گرفته شده توسط ناصرالدین شاه و تصاویر انیمیشنی ساخته شده و سلطه زن‌های حرمسرا بر شاه، تفریحات و فرهنگ دربار قاجاری توی اون نشون داده شده. این تصویری از همین انیمیشن که میرزا آقاخان نوری و مهدولی و مادر ناصرالدین شاه در حال صحبت کردن هستن. در پشت صحنه ناصرالدین شاه در حال گرفتن یکی از همسرانش از سرسره ناصری دیده میشه. میبینیم که توی این فیلم هم به وجود سرسره اشاره شده. سوالی که برامون پیش میاد اینه که این سرسره کجا بوده؟ اون رو توی چه مکانی قرار میدادن؟ و آیا کسی تا حالا خود سرسره یا عکسی از اون رو دیده؟ مطمئنا سرسره جایی قرار داشته که محل زندگی پادشاهان قاجار بوده و توی حرمسراها. حدود 150 سال به عقب برمیگردیم. میریم به دوران سلطنت ناصرالدین شاه. میدونیم که محل اصلی زندگی پادشاهای قاجار از جمله ناصرالدین شاه کاخ گلستان بوده که تو زمانهای مختلف قسمتایی از اون تخریب شده و بناهای جدیدی به جای اونا ساخته شده. اندرونی کاخ گلستان یکی از محلهایی بوده که زنهای حرمسرای ناصری در اونجا زندگی میکردن. عمارت اندرونی حیاط بزرگ و مستطیل شکلی بود که در هر چهار طرف ساختمون‌های 2 طبقه ساخته بودند. اطراف حیاط اصلی هم چندین حیاط کوچیک‌تر وجود داشت که هر کدوم از اونها متعلق به یکی از زنهای شاه بود. در زمان رضا شاه به بهانه از بین بردن مکانی که شاهان قاجار در اون به شهوترانی مشغول می‌شدن، بخش اندرونی خراب شد و وزارت دارایی به جاش ساخته شد. ولی توی هیچ سند و عکسی از بقایای بناهای قدیمی اینجا هیچ اثری از وجود این سرسره نیست. میدونیم که مهمترین حرمسرای ناصری توی میدون اشرت‌آباد قدیم یا میدون سپاه فعلی بوده، جایی که هنوز هم بقایاش وجود داره. ناصرالدین شاه بعد از بازگشت از سفر اولش به فرنگ دستور داد کاخی در شرق تهران و بیرون دروازه شمیران ساخته بشه. همین کاخی که تصویرش رو میبینیم. حوض و چشمه و فواره‌هایی در وسط بود و دور تا دور این حوض بزرگ حدود 30 خونه کوچیک 2 اتاقه به شکل نیم دایره دیده میشد. بعد از اینکه این کاخ ساخته شد، شاه زنانش رو به این مکان انتقال داد و توی هر کدوم از این خونه‌ها یکی از زنان شاه ساکن شدن. جالبه بدونید که خیلی از روایت‌هایی که در مورد ناصرالدین شاه و زنهاش منتشر شده توی همین کاخ اتفاق افتاده. بعد از گذشت حدود 140 سال هنوز همین کاخ وجود داره و هر دو طرفش بناهایی ساخته شده. ولی این عمارت اجازه بازدید نداره تا بدونیم واقعاً چنین سرسره‌ای داخلش وجود داشته یا نه. البته سال 92 احمد مسجد جامعی عضو شورای شهر تهران از این عمارت بازدید کرد و بعد از بازدید عکس‌هایی منتشر شد که توی هیچ کدوم از اونها هم اثری از سرسره نیست. خب حالا وقتشه به سراغ دفتر خاطرات ناصرالدین شاه بریم. بر اساس مستندات موجود در مجموعه اسناد تاریخی کاخ گلستان، ناصرالدین شاه قاجار از اوایل دوران ولیعهدیش شروع به نوشتن و ثبت روزانه خاطرات خودش کرده و تا آخرین روزهای زندگیش هم به این کار ادامه داده. گفته میشه که اگه تمام نوشته‌های موجود از پادشاهان ایران رو یکاسه کنن و به چاپ برسونن، در برابر مجموعه نوشته‌های دستخطی و زیبای ناصرالدین شاه صحبت کاه و کوه. این مجموعه خاطرات به همت خود ناصرالدین شاه یا بعضی از نزدیکانش مثل حاجی ابوالحسن خان فخرالملک که پسر عمش بود و یا میرزا مهدی خان آجودان مخصوص یا دکتر طلوزان پزشک مخصوصش نوشته شده. توی این روزنوشته های شاه هم هیچ اثر و یا حتی اشاره‌ای به وجود سرسره نشده. در حاشیه بعضی از یادداشت‌ها و نقاشی‌های ناصرالدین شاه کلمه‌هایی به زبان فرانسوی دیده میشه. شاه قاجار به زبان فرانسوی تسلط داشت. خوب مینوشت و خوب صحبت میکرد.
میگن که ناصرالدین شاه برای جلوگیری از حسادت زنان حرمسرا اسم هر زنی که میخواسته اون شب به خلوتش بیاد و به زبان فرانسه مینوشته و تحویل پیشخدمت مخصوصش میداده. بیشترین اسم روی این نوشته ها مربوط به جیران بوده و بعد از جیران هم معمولاً توی یه ماه به 1 یا 2 زن ابراز علاقه میکرده، نه همه زناش. پس ارتباط و همخوابگی ناصرالدین شاه با زنای حرمسرا به شکلی که در توصیف کاربرد سرسره ناصرالدین شاه اومده نبوده. بازم به عقب برمیگردیم. این بار حدود 50 سال به دوره فتحعلی شاه، دومین پادشاه سلسله قاجار. چون واقعیت اینه که اصل این شایعه یعنی سرسره حرمسرا به این دوره برمیگرده. فتحعلی شاه بیشتر از 25 سال حکومت کرد و نزدیک به 1000 زن عقدی و کنیز و رقاصه توی حرمسراش داشت و این در نوع خودش یه رکورد محسوب میشه. گفته شده تعدادی از این زنها حتی یه بار هم موفق به صحبت با شاه نشده بودن. فتحعلی شاه هم توی کاخ گلستان زندگی میکرده که گفتیم اثری از سرسره توش نیست، ولی میدونیم دستور ساخت این کاخ به اسم قصر قجر رو توی دومین سال حکومتش داده. قصر قجر تو راه قدیم تهران به شمیران قرار داشت. در بالای تپه‌ای بود و 4 برج مراقبت در 4 سوی اون قرار داشت. این بنا فاقد پنجره‌های بیرونی بود و از این جهت بیشتر از اون که به یک کاخ پادشاهی شبیه باشه به یک قلعه نظامی شباهت داشت. فتحعلی شاه معمولا ایام تابستون رو توی این کاخ میگذروند. قصر قجر توی دوره رضاشاه خراب شد و به جای اون زندان قصر ساخته شد که اولین زندان متمرکز شهر تهران بود. بعد از انقلاب هم این زندان محل حبس زندانیان غیر سیاسی بود تا اینکه تو سال 91 محمد باقر قالیباف شهردار وقت تهران این مکان رو به باغ موزه قصر تبدیل کرد. مسئله‌ای که وجود داره اینه که از داخل قصر قجر هیچ عکسی موجود نیست و هیچ سندی به جا نمونده که نشون بده سرسره حرمسرا توی قصر قجر بوده. با این حساب واقعیت اینه که هیچ اثری از سرسره حرمسرا تو دوره قاجار موجود نیست جز داستان‌هایی که توسط مردم روایت میشه. اینکه سرسره حرمسرا چقدر واقعی بوده یا خیالی ما نمیتونیم در موردش نظر بدیم. هر آنچه بوده رو برای شما تعریف کردیم. از اینجا به بعد قضاوت با خود شما. مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیتمون حمایت کنید.